وقتی کاروان در سپیده دم به سوی بغداد راه افتاد، هیچ کس نمی دانست روح شایان از چه طوفانی گذشته و هیچ نشانه‌ای خبر نمی‌داد که طوفان بزرگتری در راه است. طوفانی که نه از شنوباد بلکه از دل سرنوشت برمیخیزد. اینجا ادامه قصه‌ای است که در آن هر قدم راه می‌تواند گذشته را زنده کند یا آینده را بسوزاند. چون شب فرا رسید، شهرزاد بار دیگر به تالار رفت و از شهریار اجازه خواست تا ادامه داستان شایان مصری را بگوید و شهریار این چنین گفت: شهرزاد، تو دختر فرهیخته‌ای هستی. در این مدت با داستان‌هایی که هر شب برای من بازگو کردی روح تازه‌ای در من دمیدی. من هر شب منتظر داستان‌های تو هستم. ادامه بده ببینیم بالاخره سرنوشت شایان مصری چه شد. و شهرزاد با لبخندی بر لب این گونه ادامه داد: راه طولانی بود. بیابانها، کوهها، دره‌ها و شبهایی که باد چادرها را می‌لرزاند. در این سفر شایان یک همراه قدیمی داشت، عود، ساز محبوبی که یونس از نوجوانی به او آموخته بود. پدرش همیشه می گفت تاجر فقط با حساب و دفتر در خاطر مردم نمی ماند. گاهی این صداست که در دلها می نشیند. عود را یاد بگیر، روزی به جای شمشیر همراه تو خواهد بود. اکنون در راه دمشق همین ساز دوست نزدیک شایان بود. شبها کنار کاروانیان می نشست، عود را بر زانو می گذاشت، انگشت بر سیمها می کشید و آوازی نرم می خواند. آوازی که از درد دل خودش می گفت، اما برای دیگران لالایی سفر بود. در دمشق همه چیز آنگونه شد که هارون وعده داده بود. جواهر فروش دمشقی با شنیدن نام یونس گوهری شایان را چون عزیزترین مهمان پذیرفت. لباس نو بر تنش کرد، در حجره خود جا داد و گفت: از امروز مثل پسر منی. همه کسب جواهر را می آموزی، همه رسم این شهر را و عودت را هم کنار نگذار. شاید روزی همین صدا راهی به روی سرنوشتت بگشاید. ماه‌های بسیاری شایان در دمشق شاگردی کرد. در تراش سنگ‌ها دقیق شد، در شناخت ارزش‌ها ماهر گشت و در میان بازرگانان شام به ادب و صداقت مشهور شد. اما خاطره شراره هیچگاه از دلش بیرون نرفت. هرگاه شبی باد در کوچه های دمشق میپیچید و نوری لرزان در شیشه پنجره ها میلرزید، شایان چهره او را به یاد می آورد که چگونه با شکستن شیشه عمر جان او را نجات داد و خود میان دود و خاکستر ناپدید شد. زمان گذشت تا روزی رسید که تاجر دمشقی به شایان گفت: اکنون وقت آن است که پا را از شام فراتر بگذاری. به همراه کاروانی به سوی بغداد برو. شهر تاجران بزرگ،
جایی که مال و تجار سرنوشت بسیاری را عوض کرده. شاید آنجا هم رزق تازه پیدا کنی، هم نشانی از آینده خودت. بارها و جواهراتی را که به او سپرده بودند جمع کرد و همراه کاروانی بزرگ راهی سرزمین بین النهرین شد. شبی کاروان در دامنه کوهی سخت اتراق کرد. آسمانی میان آبی و بنفش پر از ستارگانی کوچک بود که هر کدام مثل چشم نگران مسافری در دوردست می درخشید. کاروانیان خسته بودند. راه طولانی، گردنه های دشوار و ترس از راهزنان معروف آن نواحی چهره ها را گرفته بود. امیر راهزنان مردی سخت چهره اما هوشمند از دور مراقب حرکت کاروان بود و نمیدانست در دل آن جمع جوانی هست که ساز عودش سرنوشت او را به این کاروان گره خواهد زد. برای سبک شدن فضا کاروان سالار از شایان خواست عودش را بردارد و چیزی بنوازد. شایان که دلش از دوری وطن، مرگ پدر و فقدان شراره پر بود، عود را گرفت و نوایی شورانگیز نواخت. نوایی که می گفت از عشق تو به هر سوی می روم، دلنگرانم، خسته جانم، اما هنوز امیدی در سینه دارم. کاروانیان چنان در این آواز غرق شدند که برای لحظاتی خطر راهزنان را فراموش کردند. اما در دل تاریکی گوشی دیگر این نغمه را شنید، گوش سردسته راهزنان. او با خود گفت این صدای عود برای من غریب نیست، کجا شنیدمش؟ نیمه های همان شب در حالی که کاروان در خواب و نیم خواب فرو رفته بود، سایه هایی آمدند. از کوه پایین آمدند. دزدان بیابان بودند. حمله ناگهانی بود. فریادها، صدای برخورد شمشیرها، هاج و واج شدن شترها و کاروانیان که یکی یکی با دستهای بسته در میان حلقه دزدان گرد آمدند. سرکرده راهزنان با قدم‌های محکم به میدان آمد. به هر تاجر نگاه می کرد، نامی می پرسید و اموالشان را تقسیم می کرد. وقتی نوبت به شایان رسید، نگاهش روی چهره او مکث کرد. چیزی در ته ذهنش جرقه زد. گفت تو همان جوانی نیستی که امشب ساز میزد؟ عودت را بیاور. عود را آوردند. سرکرده گفت همان نغمه پیش را بنواز. شایان در میان حلقه دزدان عود را در دست گرفت. میدانست در بدترین موقعیت ممکن است، اما چاره‌ای نداشت. نوایی را که پیشتر برای کاروانیان خسته نواخته بود، این بار برای مردی سرشار از قدرت و خطر نواخت. سرکرده راهزنان گوش داد، چشمهایش نرم شد و لبخندی کمرنگ روی لبش نشست. سپس گفت ای جوان، تو مرا به سالهایی بردی که هنوز دزد بیابان نبودم، هنوز تاجر نبودم و در یکی از شهرهای دور مردی به نام یونس گوهری جان مرا از دام جادو رها کرد. شایان با شنیدن نام پدر خشکش زد. سرکرده ادامه داد آری، من همان تاجری هستم که روزگاری در شهری دیگر
به دام افسون افتاده بود و پدرت با دانشی که از مردان خدا آموخته بود آن جادو را باطل کرد. روزگار اما مرا از آنجا به بیابان آورد. اینک امیر راهزنان شده ام، اما دین من به آن مرد نیک هنوز ادا نشده. اکنون که تو را می بینم و می شنوم که از عشق و رنج می خوانی، می فهمم فرزند همان مرد هستی که باید دینم را به او بپردازم. سرکرده رو به یارانش کرد و گفت این جوان نه فقط اسیر ما نیست که میهمان ماست. اموالش را برگردانید و او را در این سفر حمایت کنید. دزدان با شگفتی فرمان را پذیرفتند. در یک لحظه فضای خوف‌آور به مجلسی آرام تبدیل شد. امیر راهزنان کنار شایان نشست و گفت من سرمایه یکی از بازرگانان بغداد را برای مدت کوتاهی در دست دارم، همان مال و تجاره‌ای که قرار است فردا راهی بغداد شود. من تو را به کاروان آن تاجر می سپارم. در کنار او برو و در بغداد مشکل تو و مسئله مال و تجاره با هم حل خواهد شد. سپس با لحنی صمیمی‌تر افزود امشب سازت ما را از خشونت این راه برای ساعتی دور کرد و در عوض من نیز می‌کوشم راهی به سوی آینده‌ات باز کنم. کاروان که تصور می‌کرد همه چیزش را از دست داده، اکنون نه تنها از قتل و غارت نجات یافته بود که در پناه قافله‌ای تازه راهی بغداد میشد. شهرزاد در اینجا نگاهی به چهره ملک کرد. چشمان شهریار در آتش شمع‌ها می درخشید. گفت ای ملک جهانبین، در آغاز قصه شایان مصری به تو گفتم که یونس گوهری پسرش را همه هنرها آموخته بود، از شناخت جواهر تا نواختن عود. اگر آن نغمه شبانه نبود، امیر راهزنان او را از میان اسیران باز نمی شناخت. و اکنون به جای راهی به بغداد، قبری بینام در دل بیابان نصیبش شده بود. پس بدان که هر هنری، هر دانشی و هر مهارتی روزی در جایی که گمانش را نمیبری دست انسان را میگیرد و راهی تازه به پایش میگذارد. شهرزاد نفس عمیقی کشید و ادامه داد. کاروان تازه در همراهی با امیر راهزنان تائب راه بغداد را پیش گرفت. تا شهر فاصله چند روزه مانده بود. شهری که در آن تاجری بزرگ مال و تجاره سنگین و سرنوشت تازه‌ای در انتظار شایان بود. اما قصه این دیدار، اینکه چگونه شایان در بغداد با چه کسانی روبرو می شود و آیا در آن شهر نشانه ای از شراره یا جادوی جنیان خواهد یافت یا نه، اگر عمری باقی باشد برای شب دیگر می گذارم. و چون سپیده برآمد، شهرزاد سکوت کرد و شهریار که در فکر شکاف سرخ مادر جنی و آوای عود شایان بود، بی آنکه خشمی در دل داشته باشد، در انتظار ادامه داستان به او اجازه داد تا زنده بماند و شبی دیگر برای او داستان بگوید. اگر این قسمت از سرگذشت شایان برای تو پندآموز بود
و اگر جایی در سفر به دمشق و بغداد خودت را دیدی برایم در کامنت ها بنویس. کدام بخش امشب؟ سفر شایان یا کاروانی که با یک ساز از مرگ نجات یافت برایت جالب بود؟ و اگر دوست داری شب‌های بعد را هم با همین حال و هوا بشنوی به پلیلیست های شهرزاد قصه‌گو در وقت داستان سر بزن. جایی که هر شب پرده‌ای تازه از 1001 شب منتظر توست. همراهان عزیزم، وقت داستان پلیلیست های دیگری هم از آثار نفیس و کهن مثل گلستان سعدی و کلیله و دمنه و ضرب المثل ها رو داره. ببینید و برای عزیزانتون هم ارسال کنید. عزیزانم، تنتون سالم، لبتون خندون و دلتون خوش.